از غصه میمیرم، مرا مگذار و مگذر. دلگیر دلگیرم، از غصه میمیرم، مرا مگذار و مگذر. با پای از ره مانده در این دشت تبدار، با پای از ره مانده در این دشت تبدار، ای وای میمیرم، مرا مگذار و مگذر، مرا مگذار و سوگند بر چشمت، سوگند بر چشمت که از تو تا دم من دل بر نمیگیرم، مرا مگذار و مگذر. بالله که غیر از جرم عاشق بودن ای دوست، بی جرم و تقصیرم، مرا مگذار و مگذر. سوگند بر چشمت که از تو تا دم من دل بر نمیگیرم، دل بر نمیگیرم، مرا مگذار و مگذر. آشفته تر ز آشفتگان روزگارم، از غم به زنجیرم، مرا مگذار و مگذر.
مگذار و مگذار و با شهپر اندیشه دنیا گردم، اما در بند تقدیرم، در بند تقدیرم. مرا مگذار و از غصه میمیرم. مرا مگذار و مرا مگذار و مرا مگذار و خصوصا روایت دارد به این که هر کی وفات میکنه چه مؤمن باشد چه کافر باشد، این روایت دارد، خیلی مناسب با اعتبارم هست. هر کی وفات میکنه چه مؤمن باشد چه کافر باشد، میگه ای کاش جلوتر آمده بودم، ای کاش جلوتر آمده بودم. مؤمن مقاماتش میبینی. اینجا تا اله کن خوب این زبایای بهشت را ببینه، اینجاست تا همین دیدنش که اون دیگه از حال میبره، از خوشحالی. उस पर सलाम जिस दिन वो दुनिया में आया और जिस दिन वो मर जाएगा, फिर जिस दिन उसे उठाया जाएगा। सूरह मरियम आया